زان ازلی نور که پرورده اند، در تو زیادت نظری کرده اند. خوش بنگر در همه خورشیدوار، تا بگدازند که افسرده اند. سوی درختان نگر ای نوبهار، که از دی دیوانه بپژمرده اند. لب بگشا هیکل عیسی بخوان، که از دم دجال جفا مرده اند. بشکن امروز خمار همه، که از می تو چاشنی برده اند. درده تریاق حیات ابد، کین همگان زهر فنا خورده اند. همچو سحر پرده شب را بدر، کین همه محجوب 200 پرده اند. بس کن خاموش مشو 100 زبان، زان که یکی گوش نیاورده اند. دوستان خوبم سلام، امیدوارم که حال همتون خوب باشه. موضوع برنامه‌مون همچنان روی خوددوستیه که گفتیم کسی که خودش رو دوست داره و به خودش احترام میذاره میتونه دیگران رو هم دوست داشته باشه و به اونها هم احترام بذاره و خیلی بهتر و سالمتر از پس مسئولیت‌هایی که در قبال نزدیکانش داره برمیاد و با خوشبینی، مثبت‌نگری و اعتماد به نفس بیشتری میتونه با زندگی و فشارهای اون روبرو بشه. ولی باید بگم متاسفانه اکثر ما قوی‌ترین باورهایی که نسبت به خودمون داریم اعتماد نداشتن به خوده، خوب نبودن، با ارزش نبودن، با استعداد نبودن و بیشترین آسیب رو هم از همین باورهاست که تو مراحل مختلف زندگی میخوریم. دلیلش هم اینه که از کودکی، از خانواده، مدرسه، توسط معلم‌ها یا همکلاسی‌ها یا جامعه و فرهنگی که توش بزرگ شدیم این باورها رو وارد ذهن ما کردن که هر چیزی غیر از تو بر زندگی، خواسته ها و علایق تو ارجح هستن و باید خودتو فراموش کنی تا دوست داشته باشن. این باورها باعث شدن که ما از باور خود و کشف توانایی ها و استعدادهای فردیمون خیلی دور بشیم. ولی حرف ما تو این برنامه اینه که زمانی به خوشبختی و آرامش میرسی که واقعا خودت رو بشناسی، موومنت ها یا حرکات فکرت رو ببینی، خوب رو از بد تشخیص بدی تا متوجه بشی که سعادت واقعی چقدر به تو نزدیک بوده و چه قدم‌های بلندی میتونی در راستای اهداف آیندت برداری و موفق هم بشی. اگر از تمام روانشناسا، اساتید معنوی و عرفایی که در زمینه روان و یا درون تمرکز بیشتری دارن بپرسین، همشون به شما میگن که نه همسر، نه فرزند، نه برادر، خواهر، نوه، دوست یا حتی والدین شما نمیتونن شما رو همیشه خوشحال یا کامل نگه داشته باشن، چون از رابطه موقت یا طولانی با هر کسی دوباره به خودتون برمیگردین و اگه با خودتون بیگانه باشین همیشه احساس افسردگی و تنهایی میکنین و نیازتون به ارتباط گرفتن با بیرون شدید و شدیدتر میشه. یه مثال ساده براتون میزنم. برای اکثر مردم روز تولدشون یه روز خیلی مهمیه. خیلی‌ها تمام حواسشون به اینه که کیا بهشون زنگ میزنن که تولدشون رو تبریک بگن، کیا یادشون رفته، کیا کادو خریدن، کیا نخریدن، اون کادوی چقدر بوده، چند نفر تو فضای مجازی تبریک گفتن، پارسال بیشتر تبریک گفتن یا امسال. این یعنی چی؟ یعنی اینکه روز تولدش همه مهمن بجز خودش. اگه 20 نفر تولدش رو تبریک بگن تولد خوبی داشته و حالش خوبه. اگه 5 نفر تبریک بگن حالش گرفته میشه و تولدش خراب شده. درسته که ما دوست داریم دیگران دوستمون داشته باشن، بهمون محبت و توجه بکنن، ولی به چه قیمتی؟ به قیمت خراب کردن قشنگترین روز زندگی ما. میخوام بهتون بگم روز تولدی که برای خودتون مهم نیست، برای خودتون نه کیک دارین، نه کادو و نه حالتون خوبه، چطور انتظار دارین برای دیگران اونقدر مهم باشه؟ اینجا میخوام 10 راه که کمک میکنه خودتون رو بیشتر دوست داشته باشین رو براتون بگم. یک، این که خودتون رو به خاطر گذشته یا هر کاری که نمیتونین به خوبی از پسش بر بیاین سرزنش و تنبیه نکنین. با خودتون شوخ طبع و مهربون باشین و اگه اشتباهی کردین مثل یه دوست خوش اخلاق و مهربون با خودتون برخورد بکنین. مثلا اگه رژیمتون شکوندین یا یه وعده زیاد غذا خوردین، سر به سر خودتون بذارین و به خودتون قول بدین که این عادت رو کنار بذارین و دوباره رژیمتون رو ادامه بدین. نه با استرس و ترس و رنج خودتون رو بیرحمانه ملامت بکنین.
اشتباهات و نقص‌هاتون رو به راحتی قبول بکنید، فقط بدونید که نیاز داره که اصلاحشون بکنید. زمان زیادی رو اختصاص به شناختن و کشف استعدادهاتون بدین. نقاط قوت و ضعفتون رو بهتر بشناسید و روشون کار بکنید. به آدم‌های بیرون کار نداشته باشین که کی چی کار کرده و چی کار نکرده. اینا همه برای اینه که هیچی از خودتون، علایق و استعدادها و توانایی‌هاتون نمیدونید و نمیشناسید. آگاهیتون رو تو زمینه‌های مختلف بالا ببرید و سعی بکنید چیزهای جدید رو وارد مغزتون بکنید و قدیمی‌ها رو دور بریزین. تنها بودن و تنهای خوش گذروندن رو یاد بگیرین. خوشحال بودن با خود هنره، نه فقط با دیگران بودن. متاسفانه ما فکر میکنیم که فقط با دیگران میشه خوشحال بود. به خاطر همین از تنهایی گریزونیم. هر روز یه کار خوب برای خودتون انجام بدین. مثلا مدیتیشن بکنین، یه کتاب جدید بخونین، غذای سالم بخورین، پیاده روی بکنین، یا یه حموم داغ یا ماساژ خوب بگیرین. هر چیز سالمی رو که میتونین به خودتون هدیه بدین رو دریغ نکنین. همونطور که حواستون به درونتون هست، مواظب ظاهر و بیرونتون هم باشین. مرور زمان باعث چروک پوستی یا سفیدی موی به هم خوردن ظاهر ما میشه، ولی خیلی راه‌ها وجود داره که میشه اونها رو به حداقل رسوند. سعی کنین صورت، موها و فیزیکتون رو شاداب و زیبا نگه داشته باشین. بوی خوب بدین و لباس مرتب و مناسب بپوشین. به عبارتی به تک تک اعضای بدنتون توجه بکنین و اگه نیاز به رسیدگی داره حتما براش وقت بذارین. اگه نیاز به خواب بیشتر دارین یا احساس خستگی و کسالت دائمی میکنین، بدونین که بدنتون داره یه هشدار بهتون میده که استراحت بیشتری لازم دارین. ناخودآگاه متوجه میشین که چقدر این منظم و مرتب بودن روی حرمت نفس شما تأثیر میذاره. عادت کنین هر روز صبح که از خواب بیدار میشین موتورهای منفی ذهنتون رو خاموش کنین و به جاش موتور افکار مثبت رو روشن نگه دارین تا یه روز پر از انرژی داشته باشین. حتی الامکان از آدم‌های منفی فاصله بگیرین. مهم نیست که اون آدم کیه، مهم حال شماست. چون اگه شما نباشین، اون کارش رو بلده و میره یکی دیگر رو پیدا میکنه و زهرش رو تو خونه اون میریزه. پس نگران خودتون باشین، نه اون. پیام امروز مولانا اینه که میگه از روز خلقت تو که بهش روز الست میگن، یعنی از روزی که خلق شدی و خدا ازت پرسید که خدای تو کیه و تو در کمال هوشیاری گفتی تو خدای من هستی و میدونستی که از جنس نور و هوشیاری خدا که ازلی و ابدی هستی، پس اینم میدونی که نظر و التفات خاصی به تو شده. این دونستن و یکی بودن با خدا در تو ارتعاش قدرتمندی رو میتونه ایجاد بکنه که اگه با همین دید به همه زوایای زندگی نگاه بکنی و مثل آفتاب به همه بتابی، میتونی ارتعاش درونی و ذاتیت رو به موجود دیگه‌ای هم انتقال بدی و اونها رو هم از داشتن چنین شور و حس ویژه‌ای مطلع بکنی. اما بدون که این ارتعاش زمانی خوب کار میکنه که تو خودت رو خوب بشناسی و خودت رو با تمام ضعف‌ها و قوت‌ها دوست داشته باشی و از تنفر و کینه و سرزنش خودت رو مقایسه کردن با دیگری، حسادت و خشم خالی نگه داشته باشی. مولانا میگه این هوشیاری ازلی همیشه در تو جریان داره و در حال کار کردنه. فقط باید اجازه بدی و ذهنت رو رها بکنی تا فانکشن یا کارکردش رو ببینی. باید باغچه درونت رو شخم بزنی اگه به دنبال رشد هستی، وگرنه همینی که هستی باقی میمونی. ولی اگه هوشیاری درونت رو ول کنی و همیشه روی سطح و در دنیای محدودیت بمونی، ذهن تو رو به اندوه‌های گذشته و نگرانی‌های آینده پرت میکنه. با توجه، عشق و ارتعاش روی دیگری هم این تأثیر رو بذاری که اونم متوجه بشه که چقدر ذهنش درگیر و افسرده و غمگینه. ارتعاش تو میتونه استعداد درونی اون رو هم بیدار بکنه که اون هم عین تو و فرقی با تو نداره. اینجا مثال میزنه، میگه مثل بهار به درختان نگاه بکن. منظورش میتونه درخت یا انسان باشه. میگه به همین نگاه کن که
مثلا چطور سرمای دیوانه‌وار زمستون توی دیما اونها رو خشک و بی‌برگ و بار کرده و اونها رو پژمرده کرده. در واقع میخواد بگه که به درونت نگاه کن که چطور باورهای کهنه و غلط و افکار مسموم تو که اینجا به زمستان دیوانه تشبیه کرده داره باغ استعدادها و توانایی‌های تو رو خشک و یخ زده میکنه. این افکار اگه برن کنار و بهار توی وجود تو بدمه و ایجاد بشه و زمستون بره، تو به سرسبزی و شکوفایی میرسی. بیت بعد مسیح رو مثال میزنه و به ما میگه که تو مثل مسیح هستی، دم مسیحایی داری، یعنی حمل کننده اون نور ازلی هستی، ولی ذهن دجال یا دروغین و فریب دهنده تو نمیذاره و پوششی رو ایجاد کرده، مثل طلایی که دورش رو با یه چیزی بپوشونی که همون هوشیاری ذهن و افکار ماست. مقایسه هایی که تو این اشعار میشه فقط میخواد شما رو متوجه بار سنگین و تأثیر افکار و باورهای اشتباهتون روی زندگیتون بکنه. میگه این دجال جفا که تمام باورهای خوب نبودن، کم بودن، زشت بودن، بی استعداد بودن و متفاوت بودن با دیگران هست، نمیذاره که تو خود واقعیت رو ببینی. میگه بیا و این خماری رو هم از خود و هم از همه دور کن. خماری یعنی میزدگی، یعنی ملول شدن یا سردرد که بعد از خوردن زیاد مشروب ایجاد بشه. یعنی هوشیاری تو باید این خماری رو بشکونه، نه این خماری تو رو توی حال خراب نگه داشته باشه. دقت کنید خیلی وقتها وقتی که از کسی یا حتی از خودمون عصبانی و متنفر هستیم، یه ثانیه یا یه مدت کوتاه میبینیم که اون طرف رو دوست داریم یا دلمون براش میسوزه یا میخوایم که اون عمق تنفر رو کمتر بکنیم، ولی سریع ذهن میاد جلوی اون حس رو میگیره و به زور ما رو متقاعد میکنه که نه، حق نداریم دلمون براش بسوزه یا کوتاه بیایم یا ندید بگیریم خیلی از چیزا رو. این یعنی همون اجازه ندادن و پیدا نشدن اون نور ازلی در ما. میگه خیلی باید حواسمون به این حالتهای ذهن باشه. میگه تو تریاق یا پادزهر حیات جاودانه رو به انسانها بده. همه زهر فناپذیری و مردنی بودن دارن، یعنی باور ما از مرگ و نابودی باعث میشه که همیشه توی جنگ و ترس با خودمون بمونیم، ولی مولانا میگه ما اصلا مردنی نیستیم، ما ابدی هستیم. این کار ذهنی که نمیخواد قبول بکنه تا بتونه به ترس ها، بدگویی ها، خودکمبینی ها یا خودبرتربینی ها، زیاده خواهی ها، تایید طلبی ها و عادت های اشتباه دیگه رو زنده نگه داشته باشه. در این حالت بودن انگار که ما زهری رو خورده باشیم، ولی پادزهر این سم هوشیاری توئه که بدونی اهمیت و ارزش تو به حرف مردم، به همسرت، مالت، فرزندت، پدر و مادرت، زیباییت، جوانیت، جواهراتت یا باورهای غلطی که از بیرون توی ذهنت فرو کردن نیست. باید مثل سحر این پرده شب و انباشتگی باورها و افکار و ذهن تو کنار بزنی. این درمان تمام دردهای توه. آدمهای اطراف تو هم 100 پرده روی جانشون رو گرفته. برای همینه که دیگران رو آزار میدن، توطئه میکنن، دروغ میگن، تهمت میزنن، حسادت میکنن، مقایسه میکنن و به دنبال برتری و تایید بیشتر گرفتن هستن. اینها همه به خاطر اون پرده هاست. مولانا در آخر این شعر میگه من با صدها زبان و با 1000 تمثیل و اشاره و شعر و داستان سعی دارم این موضوع رو برای تو توضیح بدم، ولی حتی یه گوش شنوا نیست که بفهمه که چی دارم میگم. ولی مهم نیست، من مایوس و خاموش نمیشم و باز هم ادامه میدم و میگم. برای تغییر خوددوستی باید اول عادت اسارت افکار قدیمی رو رها کنی و به جاش روش‌های جدید رو جایگزین کنی تا زندگی جدید رو تجربه بکنی. عزیزان، اوقات خوشی رو براتون آرزو دارم و تا هفته آینده همتون رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.